یه دگر میکنم از غمت این نازنین عزم سفر میکنم از غمت این بشرا ماموزه گفته بود اینا رو بیارم. تو چت شده؟ چرا رفتارت اینجوریه؟ هیچی نیست، این وسایل بذار از اینجا برو. چیزی قایم میکنی؟ چیزی قایم نمی کنم. آها داشتی یواشکی یه چیزی میخوردی نه؟ هیچی نمیخورم. غذاشی درست کردی؟ برو اونور ببینم. خواهش میکنم برو بیرون. باشه بابا میرم، فقط باید یه بشقاب غذای پر برام بکشی. اون وقت به هیچکی نمیگم که به بهونه غذا درست کردن. مامان بزرگ اگه ببینه دعوام میکنه. چرا دعوا کنه؟ برای مامان من درست کردی نه؟ حالا اگه یه ذره ازش من بخورم چی میشه مگه؟ اصلا من میرم. ای بابا لوس. خاله سنداداش بگو راکشی، من توی آشپزخونم، بیا اینجا. سلام علیکم زنداداش. علیک سلام، خیر باشه. راست شکر میخواستم زنداداش. بابام امروز قبل از رفتن گفت که یه چیز شیرین درست کنم. اصلا حواسم نبود شکر تموم شده. عمو جان گفته امروز برای شیرینی درست کنی. نکنه قراره امروز تو رو شوهر بدن؟ نه زنداداش، همچین چیزی نیست. یه چیزی بگم، اما باید کم کم برا دست به کار بشه. بالاخره هر چی نباشه تو تنها دختر اونی راکشی، تنها بچه‌شی. مامانت هم که نیست، خب باید عروست کنه. خاله کجاست؟ نمیبینمش. اوه خب اون که رفته کراچی با داداش امجدت که اصلا برگردونه. اصلا مگه بچه است که نتونست خونه مامان بزرگش تنها برگرده؟ نه بابا داستان چیز دیگه، یا حالا بعدم بهت میگم. خب زنداداش فعلا یه ذره شکر بده. ای وای آره. بسه